مجتبی علیه السلام در منزلشون نشسته بودن. یک شخصی بر آقا وارد شد، شروع کرد داد و بیداد کردن. یا ابن رسول الله کمکم کن، آقا به دادم برس، آقا ظالمی بر من ظلم کرده، حق من رو از این ظالم بگیر. این ظالم یک ظالمی است که به هر کجا وارد بشه اونجا رو ویران میکنه، نه به پیر رحم میکند، نه به جوان، نه به طفل، نه به هیچ چیز رحم نمیکنه. هر کجا که بیاد ویرانی به بار میاره. آقا هیچ پناهی ندارم، هیچ ملجئی ندارم، به دادم برسید، کمکم کنید. آقا امام مجتبی علیه السلام آمدن جلو، گفتن دشمنت کیه؟ بگو تا دادت رو از این دشمن بگیرم، بگو تا کمکت کنم. این دشمن کیه؟ عرضه کردی ابن رسول الله دشمن من فقره، فقر و فلاکت و بدبختی. آقا فقر بر من غلبه کرده، هر کجا که فقر بیاد دین میره. یا ابن رسول الله تمام زندگیم نابود شده، هیچی ندارم، فقر بر من حمله کرده، داد من رو از فقر بگیر. آقا امام مجتبی علیه السلام کریم اهل البیت، کرم اینجا معنا پیدا می کند. امام مجتبی علیه السلام به خادم گفتن خادم ببین چقدر در خزانه پول داریم. خادم رفت و برگشت گفت آقا 500,000 درهم پول در خزانه مبارک شما هست. حضرت فرمودن پول رو بیارید. پول رو به شخص فقیر دادن. فقیر داشت میرفت، امام مجتبی علیه السلام صداش کردن، فرمودن تو رو قسم میدم به خدایی که جان حسن ابن علی در دست اوست، هر موقع این دشمن به تو حمله کرد، هر موقع این دشمن به تو هجوم آورد، سراغ من امام مجتبی علیه السلام بیا.